شفاق پگدemir 19 ایون سال 1988 در شهر استانبول ترکیه تولد شده است. شفاق پگدemir کودکی و نورسی خود را در شهر استانبول گذرانیده است. شفاق دانشگاه بیکند را با اختصاص صنعت تصویری و اکتیوری ختم کرده است. هنرپیشه ترک شفاق پگدemir بار نخست بار قهرمانی در فیلم کوتاه استحصال ترکیه در سال 2010 به اکران برآمد. اینچنین هنرپیشه میل داشته در سریال‌های مشهور لیلی و مجنون شرکت ورزید و پس از آن فیلم‌های به مثل جماعه جمع، شکستن زندان‌ها، عشق دیوانه و دیگران نقش آفرینی کرد. شفاق پگدemir در بسیار فیلم‌ها و سلسله فیلم‌ها هنرنمایی کرده است و همچنین در سلسله فیلم مشهوری اصلا از گیچمن یعنی هرگز رها نمی‌کنم هنرنمایی کرده است. شفاق با حقوق‌شناس معروف براک مینگو ازدواج کرده است. می‌گذاریم به سلسله فیلم‌هایی که شفاق پگدemir هنرنمایی کرده است. در سال 2010 در سلسله فیلم ترک مایل با تخلص زهرا و در سال 2011 در سلسله فیلم سیبشه با تخلص اصلی و در سال 2014 در سلسله فیلم انجیر رجلی با تخلص گیزم و در سال 2015 در سلسله فیلم مشهوری هرگز رها نمی‌کنم با تخلص اجلال هنرنمایی کرده است و در سال 2017 در سلسله فیلم دیلی اش با تخلص زینب و در سال 2018 در فیلم دنیز گیونش با تخلص گیونش و در سال 2018 در سلسله فیلم زپرد نیپلات با تخلص زهره ارگون هنرنمایی کرده است. اینک برادران ما آمدیم به انجام برنامه. برای پیشرفت کاری ما به کانال ما ابونه شوید، ویدیو رو با دوستانتان روانه کنید. خیر تا برنامه‌های آینده.